ما مثلا اغلب نصیحت‌ها رو از کسانی میشنویم که شکست خوردن. خب اونها اگر راه رو بلد بودن که شکست نمی‌خوردن که. پس نمیتونن به ما راهنما باشن. شاعر بزرگ تاجیک میگه که من لایق نام خودم، فرزند ایام خودم. تا حسن آغاز که بود، من حسن انجام خودم. گاهی سیاه مستی کنم تا شکر این هستی کنم. شاید انسانی میخواد در ما به دنیا بیاد که تا حالا وجود نداشته در جهان. بحثم اینجاست. ما بکر باید زندگی کنیم. تا زمانی که بکری زندگی نکنیم انسان بکری به دنیا نخواهد اومد. ما با عقلمون به تاریخ میرسیم، به داشته‌های تاریخ، به ارزش‌های تاریخی میرسیم. شاید میخواد انسانی به دنیا بیاد که تا حالا وجود نداشته و اون با عقل تاریخی امکان پذیر نیست.